سلام و شب و روزتون توی هر گوشه این کره خاکی که هستین بخیر. به برنامه سیمای آمریکایی دیگر خوش اومدین. در برنامه این هفته شما رو به تگزاس میبریم و با یک دانشگاه و استادیوم ورزشی شما رو آشنا میکنیم. به شهر آناپولیس میریم تا نمایشگاه قایق و کشتی رو با هم دیگه نگاه کنیم. خلاصه طی نیم ساعت آینده برنامه‌های مختلفی رو براتون تهیه کردیم که خودتون ببینین و لذت ببرید. تا حالا فکرشو کردین که چه اتفاقی برای زباله‌های مفید مثل همین بطری پلاستیکی آب میفته موقعی که اونو به سطل آشغال میدازیم؟ آقا این چیه؟ میدازم سطل آشغال دیگه. خیر آقا بنداز تو ریسایکل. همکارم آرش عرب‌اسدی در سه برنامه مختلف که قسمت اول اون تا لحظاتی دیگه پخش میشه سیستم بازیافت زباله در آمریکا رو بهش نگاه عمیق‌تری میندازه. خب ببینم در قسمت اول کجا میریم؟ رفتیم این دفعه به پرنس جورجز کانتی تو مریلند بود. چه خبر هست اونجا؟ آشغال اونجا جدا میکنن و میفرستن یه جای دیگه. این گزارش رو با هم میبینیم. سطل زباله بازیافتی معمولاً آخرین توقفگاه قوطی‌های خالیه، اما میتونه آغازی باشه برای سفری چند هزار کیلومتری. تا زمانی که زباله هست ما هم کار داریم. یهنیو گتشو مدیر یک کارخونه بازیافت زباله در حومه شهر واشنگتنه. حدود 30 تن زباله در یک ساعت بازیافت میشه. دقیقا چطور میشه که چنین کاری رو کرد؟ اول ماشین جمع‌آوری بازیافت مواد رو به اینجا میاره، بعد در اولین قدم مواد مختلف از هم جدا میشن. بقیه مواد به یه جای دیگه منتقل میشن. شیشه ها خود و پلاستیک ها له میشن و بعدش نوبت یه ماشین دیگه است. این ماشین خیلی پیشرفته است. مواد جدا شده از هم اینجا به صورت مکعب های بزرگ بسته بندی و به بیرون فرستاده میشه. در برنامه های بازیافتی معمولاً از شهروندان خواسته میشه که پلاستیک، کاغذ و شیشه رو خودشون جدا کنن. گتشو میگه در کارخونه ما ماشینا این کار رو انجام میدن. این کار رو برای مردم راحت تر میکنه. همه مواد بازیافتی رو یک جا میریزن و ما جداشون میکنیم. گتشو میگه مواد پلاستیکی رو به کارولینای شمالی که در 500 کیلومتری جنوب اینجا قرار داره میفرستن. در اونجا پلاستیک های له شده برای ذوب و تبدیل شدن به ماده جدید آماده میشن. ما هم چمدونامونو میبندیم و به زودی شما رو در اونجا میبینیم. My name is Ron Roseberry. I work for the American Airlines Center, Dallas, Texas, and you're watching Simaya America. در این قسمت برنامه همکارم علی امادی ما رو به خودش به ورزشگاه American Airlines Center میبره. علی؟ بله، اینجایی که ما نشستیم در فصل 2010-2011 علاقمندان تیم دالاس ماوریکس، تیم بسکتبال دالاس ماوریکس، شاهد قهرمانی، اولین قهرمانی تیم دالاس ماوریکس بودن در طی 21 سال حضور این باشگاه در رقابت‌های NBA. و برای اینکه علاقمندان بسکتبال، علاقمندان NBA بیشتر با این ورزشگاه آشنا بشن، بریم و این سالن ورزشگاه American Airlines Center رو از نزدیک با هم ببینیم. علاقمندان بسکتبال و دوستداران تیم دالاس ماوریکس، اینجا محل استراحت و رختکن تیم دالاس ماوریکس است. با من بیایید تا صحنه‌های جالبی رو از این ورزشگاه بهتون نشون بدم. این قسمت رختکن جی سنتری هست، در کنارش درک نویسکی سنتر آلمانیش، و خیلی جالبه بدونید که زیاد سازماندهی نشده. سه تا کفش جی سنتری رو من اینجا میبینم و لباس تمرینشون هست، هولشون اینجا هست و جالبه که یه تلویزیون دارن و اگر میخوان موزیک گوش بدن و اینکه کسی هم نمیاد اینجا رو براشون ترتمیز بکنه، شاید تا قبل از بازی بعدی.
40 سانتیمتر 37 سانتیمتر کفش شمارش هست 53 و یک قولی این رو پاش میکنه. این زمینی که می‌بینید اشتباه نکنید، زمین بسکتبال تیم دالاس ماوریکس نیست، این زمین تمرینشون هست که همیشه در به این سالن باز 24 ساعت 7 روز هفته که بتونن بسکتبالیست‌های این باشگاه بیان تمرین بکنن. اگر میخوان نصف شب ساعت 2 نصف شب میان اینجا تمرین میکنن و نزدیک محل تمرین بدنسازیشون هست و میتونن از امکانات پزشکی هم استفاده بکنن. همه چیز برای موفقیت یک بسکتبالیست، یک بازیکن، یک ستاره NBA مهیا است. در شهرهای ساحلی آمریکا با گرم شدن هوا هر ساله نمایشگاه‌های قایق و کشتی برگزار میشه. شاید بدونین که خریدن و نگه داشتن این قایق‌ها خیلی گرونه. هفته پیش رفتم به شهر ناپولیس برای یه نمایشگاه قایق که ببینم مردم پولدار چجوری تفریح میکنن. امسال بهار زود به خلیج چساپیک رسید و اینطوری فصل قایق سواری هم جلو افتاد. دیوونه ی قایق سواری هم. همیشه با آب سر کار داشتم. همین جام تو خلیج چساپیک بزرگ شدم. نمایشگاه قایق‌ها در مریلند برای 4 روز برپاست و هزاران نفر برای دیدن و خرید قایق به پل معروف خلیج چساپیک میان. بعضیاشون قایق دارن ولی باز هم دنبال یه قایق دیگه میگردیم. میدونین وقتی یه قایق داشته باشین دوست دارین یکی دیگه هم بخرین. انگار یه آرزوی دیگه‌تون رو برآورده می‌کنین. That's it right there. That's the dream. اونهاش. قایق رویایی من اونه. لوری و برایان دنبال یه قایق بهتر می‌گردن، ولی برای خرید این قایق باید $500,000 بدن. اگه با حسابدارتون صحبت کنین و بهش بگین که می‌خواین یه قایق بگیرین، شما رو دک می‌کنه. قایق یه چیزیه که نگه داشتنش از لحاظ مالی صرف نداره، ولی برای ما انتخاب نوعی از زندگیه. واسه همینه که ما ماشین قدیمی سوار میشیم و خونه و زندگی ساده‌ای هم داریم. در عوض دوست داریم قایقمون جادار، راحت و قابل اطمینان باشه. نمایشگاه قایق در جزیره کنت 30 ساله که دوستان قایق رو به این جزیره میکشونه. بیشتر از 200 مدل قایق کوچیک و بزرگ اینجا به نمایش گذاشته شده. شوهرم یه قایق داره ولی هنوزم به یه قایق بزرگتر و قشنگتر فکر میکنیم. من قایق سواری رو دوست دارم اما شوهرم عاشقشه. ولی قایق سواری سرگرمی پرخرجیه. سوای قیمتهای سرسام‌آور، تعمیر و نگهداریش خیلی گرون در میاد. این یکی مال سال 2012ه. قیمتش هم $729,000. با قیمتهای رقبای من مقایسه کنین، تقریباً $100,000 از رقیبام ارزونتر میفروشم. کیفیت قایق‌هام هم خیلی بالاتره. البته اگر به قایقرانی خیلی علاقه‌مند باشین و پول اون قایقی که تا حالا دیدیم و نداشته باشین، میتونین یه قایق مثل همینا بخرین و همونقدرم لذت ببرین. بهترین روز زندگی اون روزیه که یه قایق می‌خرین. از اونم بهتر روزیه که از شرش خلاص میشین. هیچ میدونستید که جمعیت کوچکترین ایالت آمریکا رودایلند تقریباً 2 برابر جمعیت پهناورترین ایالت آمریکا یعنی آلاسکا است؟ کمک به افراد نیازمند و سازمان‌های خیریه در آمریکا در فرهنگشون یه مسئله کاملاً جا افتاده است. در این قسمت برنامه شما رو به شهر الکساندریا در ایالت ویرجینیا می‌بریم تا با یکی از این سازمان‌ها و مردمی که تو این کار می‌کنن بیشتر آشنا شید. امروز یکی از روزهای عادی هفته در آمریکا است و ما در مقابل یکی از مرکزهای دریافت کمک‌های بنیاد خیریه سالویشن آرمی در شهر الکساندریا در ایالت ویرجینیا هستیم.
در مقابل ساختمان صف طولانی وجود داره. خیلی احساس گناه میکنم چون لباسای زیادی دارم که هیچ وقت نپوشیدمشون. دلم هم نمیخواد بندازمشون دور چون خیلی خوبن. شاید به درد یکی دیگه بخوره. درسته که بخشیدن چیزایی که به درد آدم نمیخوره یه مقدار خودخواهانه به نظر میاد. اما در این حال شاید یه عده واقعا به این چیزها احتیاج داشته باشن. به جای اینکه آدم اونها رو دور بریزه، بهتره ازشون یه استفاده خوبی بشه. یوجین استانی سرپرست این شعبه جمع‌آوری کمک‌های سالویشن آرمیه. اون به کارش خیلی علاقه داره. یکی از عجیب ترین وسایلی که تا حالا دیدم مردم اهدا کردن یک هلیکوپتره که 10 روز پیش آوردن اینجا. 1.5 متر طولشه، موتور و ملخش کاملا سالمه و از راه دور کنترل میشه. سرهنگ هود بعد از کمی فکر کردن میگه اما فکر نمی کنم دلیل اصلی مردم برای کمک به خیریه ها فقط معافیت‌های مالیاتی باشه. اساساً فکر می‌کنم مردم آمریکا دوست دارن کمک کنن. دلشون می‌خواد به کسانی که احتیاج دارن کمک کنن. سرهنگود میگه سخاوتمندی ریشه عمیقی در فرهنگ مردم آمریکا داره. با کسانی که کنارت ایستادن نه تنها احساس نزدیکی بیشتری می‌کنی، بلکه با کسانی آشنا می‌شی که احتمالاً غیر از اینجا هرگز نمیتونستی اونها رو ببینی. در مواقع اضطراری و بلایای طبیعی آمریکایی‌ها معمولاً خیلی سریع واکنش نشون میدن و به قربانیان کمک میکنن، به خصوص وقتی مسئله بچه‌ها مطرح باشه. با عجله هدایاشون رو میارن تا موقع تقسیم اونها صورت خوشحال بچه‌ها و مادرهاشون رو ببینن. سرهنگ هود البته اضافه میکنه که کسادی و وضعیت بد اقتصادی باعث شده تا حدی کمک‌های مردم کاهش پیدا کنه. البته این برای من به صورت یک معما در اومده. هنوز هم نتونستم بفهمم. میانگین کمک‌های عادی مردم در 3 سال اخیر حدود 6% افت داشته. اما همین کریسمس گذشته کارکنان ما با زنگوله به خیابون‌ها رفتن و همین مسئله باعث شد کمک‌های مردم به یک باره 25% افزایش پیدا بکنه. آمریکایی‌ها علاوه بر پول و کالا، حتی وقت و نیروی کارشون رو از طریق کارهای داوطلبانه اهدا می‌کنن. سال پیش بیش از 64 میلیون نفر، یعنی تقریباً حدود 27% از کل جمعیت آمریکا به طور رایگان کار کردند. هیچ می‌دونستید که ایالت مین در شمال شرق آمریکا تنها ایالت این کشوره که فقط با یک ایالت هم مرزه؟ نمایشگاه هنرهای دستی در اسمیتسونیان در واشنگتن دی سی بدون تردید یکی از معتبرترین نمایشگاه‌های هنری در آمریکاست. ورود به اون هم برای هنرمندان خیلی مشکل هستش. همکارم جولی تابو ما رو به داخل این موزه می‌بره و با یکی از این هنرمندان آشنا می‌کنه. جوش سیمپسون در تمام دوران بزرگسالیش شیشه‌گری می‌کرده. اون مجذوب و شیفته جهان هستیه. جوش در تمام این سال‌ها همیشه روی دو موضوع کار کرده. گلدون‌ها و بشقاب‌هایی با طرح‌های پیچیده شبیه کهکشان و گوی‌هایی که خودش اونها رو سیاره می‌نامه. همه کارهای من به نوعی شبیه به یه چشم‌انداز هستن. انگار یا روی زمین ایستادی و داری به آسمون نگاه میکنی یا از آسمون داری به یه سیاره شبیه کره زمین نگاه میکنی. سیمپسون هم مثل بسیاری از هنرمندان دیگه در نمایشگاه کارهای دستی یه غرفه داره. اون به نمایشگاه سالانه اسمیتسونیان خیلی علاقه داره. هر سال از بین 1200 متقاضی فقط حدود 120 نفر انتخاب میشن. سیمپسون از 30 سال پیش هر سال برای شرکت در نمایشگاه تقاضا کرده تا بالاخره امسال تونست به اون راه پیدا کنه. نمایشگاه کارهای دستی اسمیتسونیان احتمالاً یکی از بهترین نمایشگاه هاست. ورود به هاروارد احتمالاً راحت‌تر از وارد شدن به این نمایشگاه است. آوردن وسایل به نمایشگاه هم خودش یک حکایت دیگه است. کیم برادر جاش 2 روز قبل از افتتاح نمایشگاه کارهای شیشه اون رو از ماساچوست محل زندگیش به موزه ملی در واشنگتن دی سی آورد. اونها روز بعد غرفه رو برای افتتاح نمایشگاه آماده کردن. اما جدا از این دردسرها و نگرانی ها جاش خیلی خوشحاله که به نمایشگاه راه پیدا کرده. For me, my art
گرچه در حقیقت هنر من شکل دادن به شیشه هاست، اما هر کدوم از اونها انگار بخشی از منه. امیدوارم این احساس رو در شما به وجود بیاره که انگار به فضا سفر کردید و بتونه به نوعی بخشی از اون هیجانی رو که با دیدن تصاویر تلسکوپ هابل به من دست داد در شما هم به وجود بیاره. عشق و علاقه جاش به جهان هستی با ازدواج با کری کولمن، یکی از فضانوردان سازمان ناسا، تشویق و تقویت شد. کدی تا حالا 3 بار به فضا سفر کرده. اون هزاران عکس برام آورده که اطلاعات خوبی به هم دادن و خیلی به دردم خوردن. کیتلین وایت کورسون، یکی از داوطلبانی که در نمایشگاه کار میکنه، مجذوب یکی از کارهای سیمسون شده. وقتی این اثر رو دیدم واقعا مجذوب شدم، به خصوص این رنگ آبی، چون اونقدر شفافی که انگار آدمو میبره به اعماق شیشه. به خاطر همین خریدمش. با وجود این همه دردسر، جاش امیدواره سال دیگه هم توی نمایشگاه شرکت کنه. آرزو میکنم بازم بتونم بیام. درآمد حاصل از فروش بلیت نمایشگاه و هدایای آن معمولا صرف تحقیقات مؤسسه سمیتسونیان میشه. در این قسمت برنامه همونطوری که قبلا بهتون قول داده بودیم، شما رو میبریم به دانشگاه سادرن متدیست در ایالت تگزاس. این دانشگاه به تازگی داره 100 سالش میشه و حدود 11,000 نفر هم دانشجو داره. در قلب ایالت تگزاس در محله ثروتمند هایلند پارک در شهر دالاس یه دانشگاهی هست که فوتبالش هم به اندازه اعتبار علمیش شهرت داره. دانشگاه سادرن متدیست رو علاوه بر اعتبار آکادمیک و شهرت ورزشیش به این میشناسن که این دانشگاه برای احداث کتابخونه ریاست جمهوری جورج دبلیو بوش انتخاب شده. شهرت دیگه این دانشگاه به خاطر برنامه‌های منحصر به فرد و فعالیت‌های فوق برنامه‌شه. در بین فارغ التحصیلان دانشگاه سادرن متدیست افراد خوشنامی را میشه دید، از جمله اعضای هیئت مدیره شرکت هایی که در فهرست فورچون 500 هستند، فضانوردا، مقامات دولتی، برندگان اسکار، برندگان جایزه پولیتزر، برندگان جایزه ایمی و برندگان مدال طلای المپیک. دانشگاه سادرن متدیست عده زیادی دانشجوی بین المللی داره، مخصوصا دانشجوهای ایرانی. از دکتر ترنر، رئیس دانشگاه، راجع به مرکز جورج دبلیو بوش پرسیدیم. ما یکی از معدود دانشگاه‌هایی هستیم که کتابخانه ریاست جمهوری رو توی محوطه دانشگاهی داریم. به نظرم مردم تعجب میکنن از اینکه میبینن برنامه‌های مورد علاقه‌شون این همه گسترده است و به حزب جمهوری‌خواه وابسته نیست و برنامه‌های سیاسی دیگه‌ای رو دنبال نمی‌کنه. برنامه‌ها یا دو حزبی هستند یا غیر حزبی. آقای ترنر، رئیس دانشگاه سادرن متدیست، به تاریخ این دانشگاه افتخار میکنه. اون میگه امسال برای 100مین سالگرد تأسیس دانشگاه کمپینی برگزار میشه. این روزها داریم 100مین سالگرد دانشگاه رو برگزار میکنیم. این دانشگاه 100 ساله میشه، یعنی نسبتاً جوونه، ولی ما 11,000 دانشجو داریم. کمپین 100مین سالگرد دانشگاه کمک میکنه که خیلی از نوآوری‌ها و بورس‌های دانشگاه سادرن متدیست رو ترویج کنیم. یک دانشجوی سرخپوست به اسم ویلو بلایت یکی از کسانی بود که بورس دانشگاه رو دریافت کرد. با من مصاحبه کردن و روز بعدش به هم زنگ زدن و گفتن بورس بهت میدیم و شهریت رو تمام و کمال میپردازیم. لحظه بزرگی برای من بود. من گریه میکردم. همین که بدونم میتونم ادامه تحصیل بدم برام شگفت‌آور بود. دانشگاه سادرن متدیست از هر 50 ایالت آمریکا دانشجو داره و علاوه بر این دانشجویانی از 90 کشور دنیا داره. تعداد زیادی از دانشجوهای بین المللی دانشگاه سادرن متدیست ایرانی یا ایرانی آمریکایی هستند. دکتر ترنر توضیح میده که چرا دانشگاه برای دانشجوهای ایرانی این همه جاذبه داره. فکر میکنم یک دلیلش وجود آزادی در اینجاست. دیگه اینکه دانشگاه ما بیشتر از 70 ساله که برنامه حقوق بین‌الملل رو تدریس میکنه. در طول این سالها خیلی از وکلای ایرانی به اینجا آمدن و مدارک فوق لیسانس و دکترا گرفتن. شهر دالاس به سرعت داره رشد میکنه و ما خیلی خوشحالیم که دالاس در کانون توجه بین‌المللی قرار داره. دانشگاه سادرن متدیست چه به خاطر فوتبال و چه به خاطر ارتباطش با شبکه کمپانی فورچون 500 میتونه دانشجوهای زیادی رو از سراسر دنیا به قلب تگزاس بکشونه. My name is Susan Chia from Cambodia. Now I watching channel Simaya America. استفاده از کلاس‌های اینترنتی قبلا فقط مختص دانشجویان دانشگاه بود، ولی به تازگی در آمریکا
این کلاس ها در مورد بچه های راهنمایی و دبیرستان و دبستان خیلی مد شده. بزرگترین هست این کلاس ها این هستش که اون بچه هایی که توی شهرستان های کوچیک زندگی می کنن همون امکاناتی رو ازش برخوردار خواهند بود از طریق کامپیوتر که بچه هایی که توی شهرهای بزرگ هستن دارن. And I'm so glad you could join me for our online session this morning. Global Walls در زیرزمین خونه‌شون کلاس ریاضی داره. معلمش 40 کیلومتر با خونه اون فاصله داره و از طریق کامپیوتر به او درس میده. لوول از 5 سالگی از کلاس‌های اینترنتی استفاده کرده. آنیتا مادر لوول میگه اون 11 سالشه و کلاس 5م دبستانه. لوول الان ریاضی 6م و علوم 7م یاد میگیره چون به این دو درس خیلی علاقه داره. اون همیشه سعی میکنه جلوتر از کلاسش باشه. این یکی از فواید کلاس‌های اینترنتیه. برنامه این کلاس‌ها قابل تغییره و همین هم باعث میشه که لوول بتونه در فعالیت‌های دیگه هم شرکت کنه. آنیتا والز پیش از این خودش رو آماده میکرد که در خونه به لوول درس بده. اما وقتی شنید که مدرسه دولتی واشنگتن دی سی کلاس‌های اینترنتی گذاشتن بسیار خوشحال شد. مدرسه برای کلاس‌های مجازی هم معلم داره و هم برنامه آموزشی ترتیب میده. با این وجود آنیتا والز هنوز هم وقت زیادی صرف درس فرزنداش میکنه. به ویژه که اکنون فرزند کوچکترش زاخاری هم برای کلاس‌های مجازی ثبت نام کرده. وقتی بچه هنوز تو کودکستان یا کلاس اول، دوم و سومه احتیاج به کمک داره. وقت زیادی با صرفشون کرد و آموزششون داد. آموزش مجازی هر روز طرفداران بیشتری پیدا میکنه. K12 یکی از شرکت‌های بزرگ تولید کننده آموزش و امکانات آموزش مجازی و معاون ارشد اون میگه در حال حاضر بیش از 250,000 دانش آموز به طور تمام وقت از طریق کلاس‌های مجازی سرگرم تحصیلند و شرکت K12 در سراسر آمریکا حدود 100,000 دانش آموز و دانشجو داره. اما دنیس ون روکل مدیر انجمن ملی آموزش و پرورش نگران مدرسه اینترنتیه. فکر میکنم برخورد رو در روی دانش آموز و معلم به طور مطلق ضروریه، مخصوصا در کلاس‌های پایین. در ادامه این افراد بزرگتر در داخل سیستم هستند که باید وقت لازم برای تحقیق در مورد آنچه که میتواند برای دانش آموز بهترین باشد رو اختصاص بدن. آنیتا والز معتقده مدرسه مجازی امکان بسیار خوبی برای فرزندانشه. هیچ می دونستید که شهر پیتسبورگ در ایالت پنسیلوانیا با 446 پل بیشترین پل در دنیا رو داره؟ 3 بیشتر از شهر ونیز ایتالیا؟ با نزدیکتر شدن انتخابات ریاست جمهوری در آمریکا، بحث مهاجران غیرقانونی و قوانین مربوط به اونها داره روز به روز داغ‌تر و داغ‌تر میشه، به خاطر اینکه نامزدها سعی میکنن که رأی این افراد رو به دست بیارن. با همدیگه به نیویورک میریم و داستان رو از مردم ساکن نیویورک و سیاستمداران اونها میشنویم. موسی خان در نوجوانی از پاکستان به آمریکا اومده و حالا صاحب یه فروشگاه ادوات الکترونیکی در نیویورکه. او میگه خانواده‌اش برای پیوستن به او 12 سال انتظار کشیدن، اما با وجود همه سختی هایی که برای قانونی بودن کشیده با مهاجران غیرقانونی احساس همدردی میکنه. اونها در جایی که هستن آسی و لاعلاج میشن که تن به شرایط سخت اقامت غیرقانونی میدن. خان میگه مهاجران جنوب آسیا که هم ملیت او هستن در این منطقه مشکلی ندارن، اما او نگران مشکلات دیگر ملیت هاست. من نمیگم بهشون مجوز اقامت قانونی بدن، ولی در هر حال باید یه شرایط بینابین ایجاد کرد تا وضعیت زندگی انسانی و عادلانه‌ای برای اونها هم فراهم بشه. اما عدالت و انسانیت تعریف ابدی و ازلی نداره. منتقدین نظر موسی خان میگن یه مهاجر غیرقانونی ضوابط رو زیر پا گذاشته و شغل و درآمدی رو که متعلق به آمریکاییاست تصاحب کرده، پس باید اخراج بشه. جی تی مالونگا وکیل فیلیپینی آمریکایی اداره مهاجرت با این عقیده مخالفه. شما 12 میلیون نفر رو نمیتونید اخراج کنید و نه زندانی، و در زمان حال هم هیچ راهی برای قانونی کردنشون نیست. پیش از این لایحه‌ای در سنای آمریکا پیشنهاد شده بود که برای مهاجرین غیرقانونی راهکارهایی رو فراهم میکرد تا پس از اتمام دبیرستان و خدمت نظام در ارتش آمریکا به تبعیت آمریکا دران. اما بسیاری از جمهوری خواهان از جمله میت رامنی با این تر مخالفن. من میخواهم مردم قانونی به آمریکا مهاجرت کنند. من مرزها را با سیم خاردار محافظت خواهم کرد و پست‌های مرزی کافی مستقر میکنم و کارفرمایانی را که مهاجرین غیر قانونی را استخدام میکنند مجازات میکنم.
دولت اوباما تقریبا 400 هزار نفر از مهاجرین غیرقانونی را اخراج کرده و بررسی‌های تازه نشون میده که تعداد مهاجران غیرقانونی مکزیکی رو به کاهشه. اما حتی اگر موضوع مهاجرین همچنان داغ بمونه، موسی خان میگه انتظار تغییر شرایط غیر واقعیه. من شاهد مطرح شدن این موضوع در انتخابات پیشین هم بودم. همیشه بحثش داغه، اما عملا به هیچ جایی نمیرسه. به نظر میاد این حرفا رو میزنن که باهاش رأی جمع کنن، بعد از انتخاباتم یا به کل فراموشش میکنن یا کار مهمی نمیکنن. در نیویورک به نظر نمیرسه اظهار نظر درباره وضعیت مهاجران اثری بر میزان رأی کاندیداها بذاره. حتی جمهوری خواهان نیست تصدیق میکنن میلیون ها مهاجر قانونی این ایالت در انتخاب آتی به اوباما رأی خواهند داد. Hi, I'm Dr. Moezi and you're watching CMAE America. رشته تخصصی کایروپراکتیک توسط دی پالمر و حدود 117 سال پیش پایه‌گذاری شد. با اینکه این علم رو در حال حاضر کل مردم دنیا می‌شناسن، ولی هنوز هم بهترین دانشگاه‌های اون در آمریکا وجود داره. همکارم سحر سرشار ما رو با یکی از این دکترها که ایرانی هم هست آشنا می‌کنه. سلام، من دکتر موئزی هستم. بیمارانی که من درمان میکنم در یک طیف وسیع سنی و فعالیت فیزیکی قرار دارن و من هر کسی رو که پا به مطب بگذاره میتونم معالجه کنم. از وقتی بچه بودم یه چیز رو خیلی خوب میدونستم و اون این که میخوام دکتر بشم و میخوام با دستام کار کنم. خب پس بهترین انتخاب کایروپراکتیک بود. این در مسیر زندگی پیش اومد. از اول من ایده‌ای راجع به این رشته نداشتم. چین اولین جایی بوده که در دنیا از شیوه ها و تکنیک هایی که در این رشته کاربرد داره به صورت سنتی استفاده می کرده. اما خب به این اسم خطابش نمی کردن. و پالمرها تونستن با نظم و انتظام دادن اطلاعات سودمند اما پراکنده‌ای که در خرد سنتی چین وجود داشت، کایروپراکتیک رو با استقبال عامه روبرو کنن. البته همه در آمریکا این رشته رو قبول ندارن، ولی دلیلش اینه که اطلاعاتشون ناکافیه. این صدای تق رو میشنوین؟ اینجا یه آسیب قدیمی توی عضله است. نسج سفتی که موقع ترمیم ایجاد میشه. دو شیوه متفاوت در میان درمانگران کایروپراکتر رایجه. دسته اول به درمان مستقیم و دسته دوم به درمان ترکیبی اعتقاد دارن. گروه اول میگن در صورتی که ستون مهره ها در موقعیت فضایی مناسب قرار داشته باشه، تمام اعضا و اندام های حیاتی به صورت ایدئال و هماهنگ کار میکنن. اما اونا که به شیوه ترکیبی اعتقاد دارن، علاوه بر تنظیم موقعیت ستون فقرات و نحوه قرارگیری اون در اسکلت انسانی، از تکنیک های پزشکی و همکاری با متخصصان سایر رشته‌های پزشکی هم بهره میبرن. من بیشتر خودم رو متعلق به دسته دوم میدونم. داروها هیچ کمکی به من نکردن. ما در صورت نیاز بیمار طرح درمان رو به صورت مشترک با سایر پزشکان تهیه و تدوین می‌کنیم. بدن این بیمار شرایط سخت و بحرانی رو پشت سر گذاشته. درد بیمار نباید پشت نقابی از مسکن‌ها مخفی بشه. مشکل اصلی باید حل بشه. درد فقط یک علامته. من در حال حاضرم دارم یه خروار دوا می‌خورم. گفتم که اون مشکل زیادی داره. چون من هم پوکی استخوان دارم و هم سایدگی مفصل و روی همه اینها مبتلا به فایبرومیالژی هم هستم. این خیلی خوبه که بیمار یک نگاه کلنگر به سلامت داره و در کنار درمان‌های متعارف از کایروپراکتیک و طب جایگزین هم استفاده می‌کنه. در واقع دانش علمی غرب رو با خرد سنتی شرق یک جا جمع کرده تا خوب بشه. من هیچ وقت به هیچ کس نگفتم اگر سراغ من بیاین بیماری قلبی یا آسمتون رو معالجه میکنم. اما کایروپراکتیک برای این بیماران منافع غیر مستقیم داره. نمیتونم بگم چرا، ولی این یه واقعیته که وقتی موقعیت قرارگیری اسکلتی عضلانی و بافت همبند رو به حالت ایدئال در میارید، بعضی وقتا آلرژی بیمار یا اختلالات گوارشیش هم بهبود پیدا میکنه. من تو روزای آخر هفته کار نمی کنم، اما خیلی وقتا پیش اومده که به مریضان فکر می کنم، انگار تو قلب منن و از صمیم قلب براشون آرزوی بهبودی می کنم. من می خوام این رو به همه بگم و آموزش بدم که کایروپراکتیک یک شیوه زندگیه که انتخاب راه‌های درمانی هم بخشی از اون زندگیه. خب این بود سیمای آمریکایی دیگر و امیدوارم که خوشتون اومده باشه. منتظر نظرها و پیشنهادات شما برای هرچی بهتر کردن برنامه خودتون
سیمای آمریکا هستیم. آدرس ایمیل ما سیمای آمریکا @voanews.com و به صفحه فیسبوک ما هم حتما یک سری بزنین. آدرس اون هستش www.facebook.com/ و یا خط مورب سیمای آمریکا. شب و روزتون خوش.